خانم دکتر خیلی خوشحالیم که دوباره در خدمت شما هستیم. همچنین یه مطلب جالب دیگه شما داشتین، محبت کردین، بر من فرستادین و من خوندم. همین که تیترش برام جذاب بود و محتوا رو که خوندم اینطور نتیجه گیری کردم که ظاهراً شما خیلی با نگهداری حیوونا توی منزل موافق نیستین. بله. برای من که تنها هستم و یه حیوان خونگی دارم میشه توضیح بفرمایید که چرا؟ بهتر که من سوال رو اول از شما میپرسم که شما توضیح بفرمایین که چرا با حیوان در خونه چه مزایایی براتون داره تا من بتونم جواب بدم از جانب اون حیوان. با کمال میل. تنهایی منو پر میکنه، دوست داشتنیه، حرفمو گوش میده، نمیتونه باهام بگو مگو کنه، قهر که اصلا نمیکنه. بعض وقتا قهرم میکنه. اگه یه موقعی بهش خوب نرسم ممکنه یه موقع قهرم بکنه. ولی هر چقدر بهش تشر بزنی، توهین کنی، خودتو خالی کنی سرش، هیچ واکنشی نشون نمیده. البته که من خیلی دوستش دارم و خیلی باهاش همراهی و همدلی میکنم. پس چه وقتی تشر میزنین؟ خیلی کم پیش اومده، باید فکر کنم ببینم چه وقتایی که مقدار بی‌حوصله‌ام یا خستم میاد مثلا میو میکنه، من میگم برو اونور. چی میخوای از جونم؟ واکنشش چیه؟ خیلی آروم و ساده میره یه گوشه میشینه. خیلی حرف گوش کنه، چه خوب نه؟ دوست داشتین یه آدمی باشه با شما زندگی کنه این شکلی؟ آدم که خب قضیهش فرق میکنه. چه فرقی داره؟ آدم ممکنه اگه بهش تشر بزنی یا بگی برو اونور واکنش نشون بده و حتی قهر روی مدت بکنه. حیوانای خونگی دیگه این دردسر رو ندارن. پس شما دنبال منافع خودتون با اینجا بودید؟ خب من بهش میرسم، نگهداریش میکنم، نمیذارم کسی اذیتش بکنه، تغذیه‌اش رو فراهم میکنم، گاهی با هم میریم پارک قدم میزنیم، خیلی بهش خوش میگذره. اگه زبون داشت و ازش میپرسیدین میگفت من از محمد گلشنی خیلی راضیم و خیلی ازش ممنونم. خب در دراز مدت فکر میکنین به این حیوان با این حمایتتون چی هدیه میکنین؟ نمیدونم زیاده هدیه های من به ایشون. غذا، جای گرم و نرم، حفاظت از حیوانات درنده. توجه، این دوست داره یکی بهش توجه کنه، نگهداریش بکنه. فکر کنم همین توجهه بهترین هدیه من به این حیوان خونگی باشه. شما فکر میکنین؟ خب من آدمم رو فکر میکنم دیگه، اون که نمیتونه فکر کنه. بعد مطمئنیم که توجه رو دوست داره، اونم از نوع توجه انسان به خودش. خیلی دوست داشتم که یه مدرسه حیواناتی بود، میشد زبان حیوانات رو یاد گرفت و با اینها صحبت کرد. ولی خب نمیدونم، مطمئن نیستم. خب برگردیم به راز خلقت و آفرینش. شما فکر میکنین که اگر حیوان این توجهات رو دوست داشته باشه، آیا خودش راهی در طبیعتش نهادینه نشده که توجه یا حیوانهای دیگه یا انسانهای رهگذر رو به خودش جلب کنه، تلاشی براش بکنه، مثل شکار، مثل سرپناهی که پیدا میکنه، مثل تولید مثل، رابطه جفتگیری که داره، مثل فرزند، غریزه مادری به نظر میرسه وجود داره تو فیلمایی که از حیوانات میبینیم. تمام این خواسته ها شما آیا فکر نمی کنین اگر وجود می داشت همچین حس توجه طلبی که شما دارین ارزانی می کنین به این حیوان، خودش در تکابود برای به دست آوردنش؟ آخه قضیه اینه که ما هر چیزی رو به دست میاریم یه چیزی هم ممکنه از دست بدیم. یه موقعی آدم ها توی غار زندگی میکردن، الان توی خونه و در اجتماع دور هم زندگی میکنیم. و چه خوب که این فرصت فراهم شده که این حیوان ها هم از جنگل و از کوه و دره بیان کنار ما و در یه محیط امنی زندگی بکنن. به نظرم که اونا هم راضی باشن. البته که خب یه سری از شرایط هم از دست میدن و من متاسفم.
تو شرایطی از دست میدن ازشون؟ این که نمیتونن برن آزادانه تو طبیعت بچرخن، اگه میخوان شکاری انجام بدن و از این قبیل کارا اگه میخوان تولید مثلی بکنن، خب شاید خونه من نتونه. شما دست توی راز بقا میبرید و راز ازدیاد نسل حیوانات. اون حیوان ممکنه توی بیرون خورده بشه، ممکنه که از بین بره، ولی شما وقتی نگهداریش میکنین هم منوط به اینه که تا وقتی دارین توجه میکنین و نگهداری میکنین این اتفاق نیفته. وقتی بره بیرون چی؟ خب اگر بره بیرون که خیلی ممکنه خطرناک باشه براش. از حیوانات معمولی از زمانی که توی جنگل و دشت بوده بیشتر، درسته؟ بله، خب وقتی با من باشه دیگه وابسته به من میشه، خودش هم نمیخواد دیگه بره بیرون. شاید اگر ببرمش تو طبیعت رهاش کنم، خودش با پای خودش برگرده خونه. البته اگه در این مسیری که میاد طعمه حیوانه دیده باشه. خب این رفتاری که مادر اون حیوان یا پدر اون حیوان یا هر کی توی عالم خودشون نگهداری میکنه از وقتی به دنیا میاد این حیوان رو، فکر میکنین تا چه سنی این نگهداری رو انجام میداد و شما دارین تو چه سنی براش این کار رو انجام میدید؟ خب البته سن و سال حیونا با سن و سال آدم ها متفاوته، ولی خب ما حیوان خونگی داریم که شاید در دوره کهنسالیش باشه. بعضی هم خب از دوران خیلی سن پایین میان و توی خونه ها مهمون من و کسایی مثل من میشن. به نظرم که اگه امکاناتش رو داشته باشیم خوبه که تا آخر عمرشون اینا با ما باشه. هم تنهاییمون رو پر میکنن، همین که به ما دلبستگی و وابستگی دارن دیگه. یه سوال ازتون دارم، شما اگر بچه داشته باشید تا دوره دبستان این نوع نگهداریتون قابل تقدیره؟ آب، غذا، پوشاک، در حدی که زندگی خودتون رو دارین، یه کمی ظرافت بیشتر داری که ظاهرا نمیتونین اون شاید پرخاشایی که فکر میکنین در مقابل حیوان انجام بدین یا اعصابتون خورده یا تو خودتونین، شاید جلوی بچه یه مقداری مراعات بیشتر بکنین بابت روانشناسی. خیلی خوبی اشاره کردیم. شاید اگه این کودکی بود، بچه‌ای بود، باید همش مراقب این بودم که یه چیز نگم که ناراحت بشه، اذیت بشه. ولی با حیوان خونگی داشتن دیگه این دغدغه رو نداریم. این یه پوینت برای شماست، درسته؟ اینجا به نظرم یه خوبی داشتن حیوان خونگی اینه که ازت دلخور نمیتونه بشه. درست. چون سر در نمیاره و تو نیازی نیست که هی مراقب باشی که من یه چیزی نگم که بهش بر بخوره. من حواسم باشه حرفی نزنم که بد آموزی داشته باشه براش. خب بچه شما وقتی برسه به سن دبستان کم کم ممکنه بگه که کجا منو پیاده کن، کجا دیگه نیاد جلوی دوستام، جلوی مدیر و ناظم. از همون موقع است که داره هویت مستقل خودش رو پیدا میکنه، به عنوان یک انسان مستقل میخواد دیده بشه و جاهایی که خودش دلش میخواد از شما حمایت میگیره، درسته؟ بله همینطوره. شما وقتی بچه‌ها از یه سنی به بعد دیگه باید شروع کنن یاد بگیرن مستقل باشن، مستقل فکر کنن و عمل کنن. شما وقتی یه سگ یا گربه 7-8 ساله رو اینجور حمایت میکنین، با هم میرین گردش، در رو روش قفل میکنین، آب و دونش و غذاش و اینا رو میدین، فکر میکنین اگر مادر شما با شما این برخورد رو الان تو سنی که هستین معادل اون حیوان انجام بده دوست داشتنی هست؟ بهتون جا بده، غذا بده، ولی شما الان به تنهایی نمیتونین بیاین اینجا گزارش تهیه کنین، به تنهایی نمیتونین به اموری که براتون مشغله ذهنی هست بپردازین. میگه کجا داری میری؟ در خونه رو باز نکن، در قفل میکنه، هر موقع اون صلاح میدونه شما رو میاره بیرون، یه دوری میزنین و براتون جشن تولد میگیره، تالار میگیره، دوستانتون رو دعوت میکنه، ولی در اختیار اونین. تازه ما انسانیم که با عشق و علاقه میتونیم این کار رو با دلخواه خودمون، با توجهی که خودمون داریم، میتونیم در خدمت یک مادری که مثلا
خواستش اینه میتونیم این ایثار رو بنا به خواسته خودمون بکنیم. ولی فکر میکنین یه نفر اگر به زور این کارو کنه و شما فکر کنین جوری زندگی کنین که فکر کنین اگه در باز شه من برم تنهایی بیرون چی میشه؟ فکر میکنین نمیشه یک انسان رو اینجوری نگه داشت که تو سن شما بترسه از این که تنها بیاد بیرون، سوار ماشین بشه، یه مسیری رو طی کنه و خلاصه به استقلال و طبیعت و هویت فردی خودش نرسه؟ به نظرم این موقعیتی که توصیف کردین موقعیت خوشایندی نیست و اتفاقا من یاد یه خاطره افتادم. ما بچه که بودیم میرفتیم دم در، خب بازی میکردیم با بچه دیگه، با بچه همسایه. ولی همسایه روبروی ما یه آقا و خانومی بودن که صبح میرفتن سر کار و چند تا دختر بچه داشتن. موقعی که صبح میرفتن سر کار در خونه رو روی این بچه ها قفل میکردن و ما تو کوچه مشغول بازی بودیم. سر صدای ما خود به گوش اون بچه ها میرسید، میومدن هی به درشون ضربه میزدن و من یادم که چقدر بد اینا چرا نمیان بیرون، چرا نمیتونن بیان بازی کنن با بچه دیگه. برای همین خب این یه جور از سر اجبار، البته اون آقا خانم حق داشتن برن سر کار و کسی رو نداشتن که مراقب اون بچه‌ها باشه. برای حفظ جون اونها، برای مراقبت از اونها به نفع خودشون بود دیگه که درشون قفل بشه. ولی میتونم درک بکنم که موقعیت خوشایندی نیست. اونم دوست داشتن بیان تو کوچه با همسایه‌ها بازی کنن. میتونم درک بکنم که اونا یه جورایی اسیر بودن. ولی خب این حیوان خونگیه. اسمش روشه، خونگی، باید تو خونه باشه دیگه. همیشه که نمیتونه آزاد باشه بره بیرون. واژه حیوان خونگی رو کی اختراع کرده؟ احتمالاً یه آدمی که دوستدار حیوانات بوده. بعد این با طبیعت حیوانات جوره؟ خب قطعاً که جور نیست، ولی خب دیگه شهرنشینی، یعنی حیوانات وقتی نوع متولد میشن نژاد خونگی دارن؟ از ابتدای بدون اینکه ما دست ببریم تغییر نژادی بدیم، یه چیزی تولید کنیم از توی مثلا سگا، دم بلند، پای کوتاه، یه چیزی که با نژادشون جور نیست و به نوعی در شکار و فرار و اینا رو محدود میکنه. اون پای کوتاه، دم بلند یا برای خوراک اگه جلوشون نباشه شاید نتونن. خب ما این نژاد رو از چند تا جنریشنی که به هم دیگه میایم متصل میکنیم قلمه میزنیم، جوانه میزنیم، ما داریم تولید میکنیم و اسمشو میذاریم حیوان خونگی. حالا که تولید شده ازدیادش میدیم تو همون خونه، بچه هاشو دوباره میبخشیم به دوستانمون اگر که براش جفتگیری در نظر گرفته باشیم و امکانشو داشته باشیم. اگر نه چی کار میکنیم؟ خب آخه شما توجه بفرمایید که ما موش آزمایشگاهی هم داریم. یعنی به خاطر اینکه یه نفعی به انسان برسه ما موشا رو میبریم تو محیط آزمایشگاهی و یه مقدار روشون آزمایش‌های انجام میدیم. پس چرا اسم حمایت از حیوانات روش میذارید؟ خب الان حیوان اومده و حمایت داره میشه دیگه، آب و غذاش فراهمه. موش آزمایشگاهی یا حمایت داره میشه؟ خب وقتی چطور ما میدونیم موش آزمایشگاهی داشته باشیم؟ نمیتونیم حیوان خونگی داشته باشیم؟ موش آزمایشگاهی در جهت خدمت به انسانیه که تفکر داره و اون هم حالا مسئله داره که اصلا انسان مجاز هست از جان حیوانات دیگه برای آزمایش‌های خودش استفاده بکنه یا نکنه. من سر اون بحثی ندارم، یه کمی گفتارم توی این قسمت پررنگ نیست، چون شاید هم اینو بدونم که میتونم متقاعد بشم که از موش آزمایشگاهی هم شاید نباید استفاده کرد، ما اجازه نداریم اینقدر هم دست تو طبیعت ببریم. ولی حالا بنا به هر دلیلی که دانشمندا گفتن حالا به جای اینکه ما قربانیانمون رو از انسان‌ها بگیریم برای کشف این دارو یا کشف این متد، بیایم اول روی حیوانات انجام بدیم، چون انسان متفکره و به نوعی حیوانات رو با تفکر خودش میتونه در قفس بندازه و سوء استفاده برای حیوان و برای خودش استفاده بکنه. حالا شما فکر میکنید که یه جا میگین موش آزمایشگاهی، یه جا میگین
من خیلی لطفا به اون حیوان میکنم. آخرش برمیگرده به این که همه لطفا از دیدگاه مایند شما هست، از دیدگاه فکر شما هست و شما تماما دارین به خودتون فکر میکنین. یکم احساس میکنم که آدم خودخواهی هستم. اینجور که شما میفرمایین به نظر میرسه که من یکمی خودخواه هستم. آره؟ تا شما چی فکر کنین؟ من نمیتونم. حرفای شما منو به فکر فرو میبره راستش. ولی خب یه چند تا سوال دیگه هم شاید بتونیم بپرسیم. حمایت واقعی تر از حیوانات یعنی چی؟ این کار که ما میکنیم مگه حمایت نیست؟ شما حیوانات رو خیلی دوست دارین؟ من حیوانات رو خیلی دوست دارم و تنها هم هستم. احساس میکنین زبان بدن اونا، زبان ابراز هیجان اونا رو متوجه میشین و همین براتون لذت بخشه، درسته؟ دقیقاً. و اینکه اونا نمیتونن سخنگو باشن برای شما یک مزیته. البته من خیلی خوشحال میشدم که اینا میتونستن حرف بزنن، بگن که وجدان دمت گرم، خیلی ممنون که به ما پناه دادی و مراقب ما هستی. فقط در این حد. ولی خب به نظرتون ممکن بود که چیزای دیگه هم بگن؟ ممکن بود بگن که اونجا چرا ما رو تنها گذاشتی، وقتی به کارت رسیدی حواست نبود که ما تو خونه منتظری. من هر موقع از خونه خارج میشم میگم که من میرم و برمیگردم. یعنی این امیدو بهشون میدم. ولی شما خبر ندارین که وقتی میرین چقدر نگران میشه یا پنجره خیلی سر صدا میکنه، میگه نرو، مهربونی کن، نرو. ولی خب بالاخره من کار دیگه هم دارم. خب شما پس آزادی یک حیوان رو به شکل طبیعی گرفتین، اون سر و صداش هم براتون قشنگه، ولی چون حیوان هست به اندازه انسان اینجا بهش حق نمیدین و بابت حیوان بودنش به نظر من همون میشه بردهداری نوین و این اسم حمایت از حیوانات رو برای شما. خب آخه ما باغ وحش هم داریم، باغ پرندگان هم داریم. بله. ببینید الان باغ هر کسی به یه نوعی داره از حیوانا حمایت میکنه، من این مدلی، اونا اون مدلی. ببینید باغ وحش برای دوباره انسان هاست و اگر دقت کنیم باغ وحش های جدید توی یه سری کشورهای پیشرفته و جهان اول دیگه به شکل قفسی بزرگ هم نیست، به شکل یک محدوده از طبیعت رو حصار کشیدن و اونایی که میخوان تماشا کنن سواره واگن‌های یه ماشینایی میشن، از اونجا رد میشن، یه ذره جاهایی که خطرناک نباشه برای انسان ها توقف میکنه، غذا میدن و نگاهشون میکنن، عکس میگیرن، جاهایی که سیفه پیاده میشن، جاهایی که پلنگ و شیر و گرگ و اینا هست ممکنه خطرناک باشه فقط رد میشن. خیلی دوست دارم که با حیوان خونگیم یه بار این قسمتی که شما میفرمایید بریم با هم. بله و اگر اون حیوان خونگی آگاه بشه از این همه آزادی که میتونه داشته ممکنه دیگه نخواد به خونه برگرده و اگر همونجور که شما جای اون فکر میکنید اون هم بتونه فکرش رو ارائه بده، شاید بتونه شما رو متقاعد کنه که این چه زندگیه برای من ساختی. به نظرم که حیوانات هم این شایستگی رو دارن که براشون مدرسه حیوانات راه اندازی بکنیم، برن اونجا آموزش ببینن، مربی بالا سرشون باشه تا بدونن که اینجا که هستن یه فرصت خوبی براشون، ناشکری نکنن. ممکن بود طعمه جانوران درنده بشن، الان تو خونه هستن، ایمن، تغذیه‌شون فراهمه، یه نفر بهشون توجه میکنه، بازی میکنه. تفکر انسانی در این قضیه داره حکم روایی میکنه به نظر من. منظورتون چیه؟ منظورم اینه که شما دارین با فکر یک انسان برای اونا چیزی رو تعیین میکنین که در قامت اونا نمی گنجه. اونا اگر قرار بود مدرسه درست کنن خودشون میکردن. ما کی بهمون گفت مدرسه درست کن؟ این در طبیعت ما بوده که
کلاس های قرآن، نمیدونم بشینیم یه چیزی رو بخونیم، بعد کم کم بره به مباحث دیگه، کلیسا، مسجد و بعد کم کم مدرسه، دانشگاه و تحصیلات عالیه. چون این خواسته فطرت انسانیه که آموزش ببینه و بهتر بتونه با مسائل روبرو بشه. ولی خواسته حیوانی اگر این بود، من فکر کنم حیوانات تا الان حتما یه مدرسه هایی ساخته بودن و میدیدی مثلا سگ ایستاده داره به بقیه سگ های کوچیک درس میده. حتما خودشون یک علائمی داشتن، اشاره هایی داشتن که جبر و هندسه و حساب و علوم و اینا به هم آموزش بدن. خانم درس چیه، کتاب چیه، هندسه و حساب چیه؟ ساعتی پس چیه؟ خانم من عاشقم. حتما خودشون یک علائمی داشتن، اشاره هایی داشتن که جبر و هندسه و حساب و علوم و اینا به هم آموزش بدن و شاید زبانشو داشتن و شاید دارن میدن. من فکر شاید میکنم جغد دانا میتونه معلم بهتری باشه. و جغد، آره چرا که نه. هیچ وقت فکر نکردی یه جغد رو حیوان خانگیتون بکنین؟ فکر بدی نیست، ولی باید براش به فکر یه قفس خوشگلن باشن، چون ممکنه پر بزنه این برای. هیچ وقت فکر کردین یک زنبور عسل رو ببندین مثل قلاده، یه نخ ببندین نیش میزنه خانم دکتر. خب سگ هم گاز میگیره، گربه هم چنگ میندازه. وقتی خانگی میشه دیگه این کارها رو در قبال غذای شما و کارهایی که شما، تربیتی که شما میکنین ازش میگیرین اون واکنش دفاعیشو. درسته؟ من فکر میکنم موفق باشین که زنبور رو همکاری کنین که نیش نزنین. نیششو بکشیم آخه میمیره دیگه. خب اگر کسی دفاعیاتش ازش بگیری نمیره، به نظرتون نیمه جون نشده؟ خب آره، قبول دارم که با داشتن حیوان خونگی اونو از یه سری از امکاناتی که به عنوان یه حیوان در دل طبیعت میتونست داشته باشه محروم میکنم. بابتش هم شرمنده، متاسفم. ولی خب یه سری فایده هم بر اون داره دیگه. گفتم یه چیزی رو به دست میاریم، یه چیزی رو محروم میشیم. بله، ولی شما جای فایده هایی که برای خودتونه شما حق دارین تصمیم بگیرید، ولی جای فایده هایی که برای اون حیوان هست اون هم با تیتر حمایت از حیوانات و حیوان دوستی به نظر من جای سوال داره. برای دوستانی که میگن که جون یک حیوان برای ما ارزش داره و ما به خاطر اون جان حیوانه که ازش مراقبت میکنیم و حتی اگر بیماره نجاتش میدیم، من یه سوال به ذهنم میرسه که اگر اون حیوان سوسک، پشه، مگس، موریانه، زنبور، مگر اونها جان ندارند؟ و اگر ما اونها رو مراقبت ازشون بکنیم چجور میشه؟ شما تصور کنین تنابی نخی مثل قلاده به دور گردن یک موریانه یا مگس یا سوسک ببندین و این رو حیوان خانگی خودتون بدونید. آیا همون حس سگ یا گربه رو به شما میده؟ و حالا نتیجه‌ای که من میخوام از این صحبت بگیرم، اگر ما به اون تعدادی که طرفدار نگهداری سگ یا گربه در منزلمون هستیم، چون ملوسه، چون گرم و نرمه، چون نازه، چون بغل کردنش حس خوبی میده، چون خودشو لوس میکنه برای اون صابخونه، چون هرچی هم بهش برخوش کنی باز از دست شما داره غذاشو میگیره و چون یه حجمی داره که برای شما قابل استفاده، قابل نوازش، قابل تکیه و تمام اینا هست. پس ما میتونیم به این نتیجه برسیم که ما جان اون حیوان را سیو نمی کنیم. ما خود اون حیوان را دوست نداریم، ما خودمون رو دوست داریم. تصور بفرمایین منزل شما پر از مورچه بشه، تمام گوشش مورچه داره تردد میکنه، شما میخواین بخوابین، راه برین،
توی بدنتون خارش، گزش و تمام اینا رو ممکنه ایجاد بکنه. جان یک مورچه چقدر از جان یک سگ کمتره؟ اینجا که داره به ما آسیب میرسونه موجب آزار ما میشه بیشتر تا لذت ما، تا سرگرمی ما، تا بازی ما خیلی راحت از مواد سمی استفاده میکنیم برای قتل عام مورچه ها یا موریانه ها اگر که فضای منزلمون رو بگیره. داشتم فکر میکردم که خب ما اگر اینو دوست داریم میتونیم در کنارشون زندگی کنیم دیگه، نه اومدن اونجا و با هم دیگه غذا بخوریم، مراقب باشیم سرما گرما و تولید مثلشون یا انجام بشه یا عقیم کنیم. یه بار من خودم توی منزل نگاه کردم، دیدم در فاصله بین توری و شیشه خونه فضای بسته ایجاد شده. نمیدونم از کجا این زنبورها می اومدن بین توری و در بسته منزل اونجا گیر میکردن، متاسفانه بدون غذا مونده بودن و از بین رفته بودن و من زمانی اونجا رو باز کردم که یکی دو تاشونم نیمه جون داشتن در واقع چیز کردن. اون دوری رو باز کردم، تمام اون زنبورها رو خارج کردم، اونهایی هم که نیمه جون بودن رها کردم که حالا به شهد گلی هرچی میخوان برسن و بعد وقتی که این تغذیهشون انجام بشه ایشالله که سلامتیشون رو به دست بیارن. من اون زنبور نیمه جان رو نمیشناسم، قرار نیست پای من رو بو کنه، لیس بزنه، نوازش کنه، دنبال من راه بیاد، از من حمایت کنه، وفاداری به من داشته باشه و شاید اگر که طبق طبیعت خودش پیش بره حتی من رو نیش بزنه. منتها اگر من ادعای دوستداری حیوانات رو دارم، فکر میکنم که اینکه اجازه بدم رهاشون کنم در طبیعت خودشون، در گلزار خودشون تغذیه کنن، پرواز کنن و به زندگی طبیعی خودشون ادامه بدن بهترین نوع حمایت از حیواناته، بدون اینکه من توقعی داشته باشم که چجور با من دیده میشن یا من را چجور نمایش میدن. خب این حرفای شما منو به فکر فرو میبره، ولی سوال من اینه که من با تنهاییم پس چیکار کنم؟ من موندم من فکر کنم روابط انسانی بزرگترین عامل خوشحالی های ما آدم هست. آیا راجع به اونا فکر نکردیم؟ خب چرا؟ ممکنه یه موقعی ازدواج کنم، بچه دار بشم. مبارک. اون موقع چی؟ مادر، پدر، برادر، خواهر، بچه برادر. خب آخه اونا زندگی خودشونو دارن، خیلی ممکنه نزدیک من نباشن، ولی حیوان خونگی هر موقع بخوای حاضر آماده است. دوستان متفاوت، فعالیت‌های اجتماعیتون، شما میتونین به اندازه‌ای که دوست دارین فعالیت اجتماعی الان با من دارین گزارش تهیه میکنین. کاش میشد حیوان خونگی من میبردم اینجا میدید شما. میدونم که مجذوب محبت شما میشد. دارم تلاش میکنم که شما رو هم جذب بکنم، بلکه یه مقدار راجع به حیوانات خونگی ملایم‌تر فکر بکنید و بنویسید. من اتفاقا بسیار دارم ملایم فکر میکنم راجبشون. من دارم در جایگاه حیوان خونگی شما فکر میکنم و فکر میکنم اگر روزی برعکس بشه روزگار، حیوانات ما رو افسار بزنن و این ور اون ور بکشن و غذامونو بدن و عقیممون کنن و شکر بهمون ببندن تا میخوایم فریاد بزنیم نه رو نمیخوام. شکر؟ یا به حیوانات شکر می‌کنی؟ بله، برای سگی که پارس میکنه یک قلاده به خصوصی هست. وقتی که زیادی پارس میکنه همسایه‌های شما شکایت میکنن، میگن این روش تنبیهیه. وقتی که پارس میکنه اون یه ویبره‌ای میده در حد برق گرفتگی و اون حیوان چنان خموده میشه که دیگه به شکل شرطی سازی یاد میگیره که پارس نکنه و این فرو خفتن صدای آدمیه. دقیقا مثل اینه که یه آدمی تا میاد حرف بزنه شما یه دونه بزنید تو گوشش. و به نظر من اسم حمایت حیوانات رو یدک نکشید.
من البته با این کار مخالفم، این حیوان آزاری بیشتر تا البته که بچه هم یه موقعی شاید لازم باشه که تنبیه بشه. نظرتون راجع به این قضیه چیه؟ گاهی بچه ها رو هم ما سرزنش میکنیم و تنبیه میکنیم به هر حال، ولی با اینکه شوکر ببندیم و اینجوری حیونا رو ساکت بکنیم من واقعا مخالفم. بله، خب خیلی ممنون که در این حد مهربان هستید، ولی حیواناتی که میتونن اهلی بشن مثل سگی که تو محیط بیرونه، شما تا میای پارسکنان میاد دنبال شما، اگر به خونتونم راه ندین مایه عشق اون ممکنه باشی و ممکنه هست یه موقع که دلش خواست از اونجا بره بدون اینکه از بین رفته باشه. ممکنه شما بهش غذا بدین یا ندین. حالا این در کشورهای مختلف قوانین مختلف داره که میگن به حیوانات غذا ندین، اجازه بدین که خودشون به شکل طبیعی تو باغچه شما زندگی کنن یا بیان گذر کنن. وقتی غذا میدین اینا زیاد میشن اونجا. حتی غذا دادن یه مطلبیه که الان میگن تو طبیعت نباید دخالت کنین. جایی که خرس‌های بزرگ دارن تردد میکنن، حیوانات مختلف، سنجاب، اگر غذایی موجود باشه از طبیعت اونا استفاده میکنن. حتی کشت و کار شما رو ممکنه به هم بریزن، آویزون بشن تمام اونا که کاشتین رو بخورن و قطع کنن، ولی میگن خودتون برای اونا غذا نذارید. خیلی دیدم که از سر دلسوزی و محبت این کارو میکنن. بله، و این هم یه نوع دست بردن توی طبیعت، حتی در طبیعت بزرگی که ما یه جا غذا تهیه میکنیم برای این حیوانات. یه مدت همه خانم‌ها کالباس و اینا میخریدن از سوپرمارکت، یک حرکت لاکچری بود ظاهرا. اینا رو پرپر میریختن رو زمین که گربه ها بیان بخورن، یه نازی بکنن، باشون یکم حرف بزنن. و این هم بعد یه مقداری روش مطلب بود که شما حیوانات نباید توی این مناطق اصلا تشویق کنین. حالا تنبیه نمی کنین، با سنگ نمیزنین. قدیما با تیرکمون و سنگ این حیونا رو میزدن یا میکردن تو گونی میبردن در یک جای دور. حالا انسان متمدن به این نتیجه رسیده در کنار هم تا جایی که آسیبی برای هم نداریم لازم نیست این کارا رو بکنیم. از کنار هم زندگی بکنیم با کمترین آسیبی که به هم میتونیم بزنیم. ولی ما در خونه رو که باز میکنیم اسم حیوان اهلی که میشنویم فکر میکنیم هم نفسه. نه، اهلی میشه. از حالت وحشی ما حیوان اهلی هم داریم و میتونیم اهلی ترش بکنیم، ولی اینکه نژادش رو عوض کنیم، اختش کنیم، باروریشو ازش بگیریم، جفتگیری هایی که خودمون دلمون میخواد انجام بدیم تا اون چیزی که ناکارآمده یک کالای لوکس آپارتمانی یا خونگی در بیاد. اینا به نظر من تحت تیتر حمایت از حیوانات یا با حیوانات مهربان باشیم صرفا نمی گنجه. حتی شما غذا بدی، لباس براش بخری، جشن تولد بگیری، دوستای اون حیوان رو دعوت کنی، شما با تصورات انسانی خودت داری این کار رو میکنی. و ما نمیتونیم از حیوان بپرسیم که شما نظرتون چیه؟ براتون جشن تولد بگیریم یا نگیریم؟ ولی خب اگه بگیریم خوبه دیگه، دور هم جمع میشیم و خوشحال میشیم. ولی از انسان میتونیم بپرسیم. حیوانی که نمیتونیم بپرسیم شاید خیلی هم مزیته، شاید خیلی هم توی اون جشن از کجا میتونیم خوشحاله، شاید هم مزیته. من تنها حیوانی که دیدم خیلی ناراحت بود حیوان یکی از دوستان بود که واگذارش کرد و قشنگ من میدیدم این چقدر استرس داره و نگرانه که دارن منتقلش میکنن به یه جای جدید، از قفسی به قفس دیگر، نه به طبیعت خودش. و ما متاسفانه نمیتونیم حیوانی رو که در این حد فلجش کردیم با تکنیک های انسانی خودمون نمیتونیم رها کنیم دوباره تو طبیعت. پس بهتره که اصلا
از طبیعت به خانه ها نیاریم، اجازه بدیم تو طبیعت زندگی کنه. چه اشکالی پیش میاد؟ یا تجربه‌ای، خاطره‌ای، نمونه خاصی تو ذهنتون هست؟ بسیار بسیار، برای اینکه تمام دوستان من حیوان خانگی داشتن و من دیدم یک روز دزدیده شده، یک روز غیب شده، دوربینای خونه رو چک کردن، دیدن تو همون محدوده دوربین ها این حیوان گردنش و حیوان دیگه گرفته، یعنی اصلا به در حیات نرسیده، بردتش و اینو خورده. شایدم امیدوارم که نجاتش داده باشه، برده باشه. به نظر من که اومده و به طبیعت برش گردونده. خب اگر به طبیعتم برگردونه جای دورتری خورده میشه. این حیوانی که تو محدوده 4 دیواری شما فقط یاد گرفته راه بره و نجنگه و از طبیعت حیوانیش دور باشه، احتمالاً راه گریزی از مشکلات بیرون از منزل شما رو نخواهد داشت. این نشون میده که ما باید مدرسه حیوانات رو به طور جدی دنبال بکنیم. اگه آموزش ببینه که اگر دزدیده شد یا کسی اومد شکارش کرد و بردهش، حداقل بتونه برگرده به منزل خودش. شما چرا میخواید تفکرات انسانی خودتون رو به حیوانات گسترش بدید؟ انقدر که اینا رو دوست دارم. دوست دارم که اگر هم کسی حیوانی جونور دیگه اومد اینا رو شکار کرد و برد، اینا بتونن از خودشون دفاع کنن، برگردن خونه‌شون. جدی میفهمم. شما یه بچه بزرگ کنین وقتی 20 سالش شد میگه لطفاً در نحوه تحصیل من دخالت نکن. شاید من بخوام درس نخونم، شاید بخوام مدتی کار کنم، شاید بخوام یه رشته دیگه بخونم، شاید بخوام از یه راه دیگه درآمد کسب کنم. شما اونجا هم نمیتونین دخالت کنین. حالا برای حیوانات میخواین مدرسه بسازین، آموزش بدین، اینا برگردن، برن، بیان. اگر واقعا این قدرت هست چرا با هم نوع خودتون این کامیونیکیشن رو ایجاد نمی کنین؟ چرا این رابطه رو نمیگیرین و حالا یا خودتون بچه دار بشین یا روی بچه های فامیل اثر مثبت داشته باشین. حیوانات هم اگر دوست دارین یه سری باغ وحش های آزادی هست که من با باغ وحش های اینجا هم خیلی موافق نیستم، البته اونایی که به شکل قفسه، و فکر میکنم که قشنگ نیست این حالت برای از دید یک حیوان. وقتی که میبینی خودش رها میشه تو طبیعت چجور زندگی میکنه، قشنگ نیست وقتی ببریش تو باغ وحش و بذاریش به معرض نمایش. همونجور که با دید انسانی خودتون مدرسه میخواین بسازین برای حیوانات، با دید انسانی خودتون ببینید که اگر انسانی رو در یک قفس بذارن و هر روز کسایی بیان اینو تماشا کنن، هر کی یه چیزی بده اون بخوره، چقدر خفت باره برای شخصیت انسان، چه برسه به حیوان که موجودی جستجوگر در طبیعته. خب تکلیف اون حیواناتی که یه نقص عضوی دارن چی میشه؟ اونا که واقعا نمیتونن به دل طبیعت برگردن. مثلا فرض کنید از تانزانیا من بتونم یه حیوانی رو که ناقصه بیارم ایران و واقعا تحت سرپرستی خودم قرارش بدم. آیا با این هم مخالفین شما؟ چرا از تانزانیا تو همین جایی که خودتون هستین حیوانات تو تانزانیا یه حیوان جالبی هست که یه معلولیتی داره و براش یه ویلچر اتفاقا درست کردن. نمیدونم دیدین اون رو شما یا نه؟ خیلی جالبه. خب شما اینقدر حس محبت دادن به حیوانات رو دارید که از یک کشور دیگه هم حتی نگرانید که یه حیوانی با معلولیتش نتونه کنار بیاد. درست فهمیدم؟ دقیقاً. آخه میفهمید که حیوانات طبیعی که خب در دل طبیعت زندگی عادیشونو بکنن، ولی خب بعضیشون نقص عضو خاصی دارن. توی تانزانیا من ایناشو مثلا دیدم. بله. شاید بتونیم اونا رو بیاریم و به عنوان حیوان خانگی نگهداری کنیم. اینا رو که دیگه نمیتونیم به باغ وحش بسپاریم یا به دل طبیعت برگردیم. به دامپزشک میتونین بسپارین، میتونیم یک بیمارستان‌های مخصوص حیوانات داشته باشیم. وقتی آسیب دیدن همه یک وظیفه اخلاقی داشته باشن که این حیوانات رو ببرن اونجا درمان بشه. آدمای خوبی مثل شما هم یا سرمایه گذار اقتصادیش باشن یا سرمایه گذار انسانی، از نیروهای انسانی و فکری و
وقتشون مایه بذارن و اون حیوانات رو رسیدگی کنن، دوباره برگردونن به دل طبیعت. یه حیوان اگه دیدین داره میشله، پاش داره خون میاد، به فکر این میافتین که اونو پانسمان کنید یا ببرید دامپزشکی درمانش کنین و بتونین رهاش کنین دوباره، یا به خاطر اون درمانی که کردین فکر میکنین که مالکیتش میرسه به شما؟ به نظرم یه حقی بر من ایجاد میشه، چون من اونو نجات دادم به نوعی، ولی دارم به این فکر میکنم که شاید قبل از مدرسه حیوانات بتونیم بیمارستان حیوانات رو احداث کنیم. که بدی نیست. با این قسمت موافقم. با کمک‌های عمومی من فکر میکنم ما بتونیم لیبل حمایت از حیوانات و دوستدار حیوانات، دوستدار محیط زیست، اینا رو همه رو چرا ما برعکس میکنیم؟ چرا با فکر انسانیمون میایم برای خودمون مدال میزنیم که آفرین تو چقدر حیوانات رو دوست داری و این ما رو راضی میکنه، اون حیوان رو معلوم نیست راضی کنه. اگر قدرت باربری رو از شما بگیرن بهتون آب و غذا بدن، اگر زمانهایی که شما خیلی بیقرارین ببرن یه دوری شما رو با ماشین یا با یه چیزی که به گردنتون وصله، یا خیلی اگه خوش اخلاق باشین گردنتونم افسار نندازن، در کنار شما راه برن و تعیین کنن کی برگردیم. خب الان با صحبت‌های شما من 2 مدال و 2 درجه افتخار روی دوش خودم احساس میکنم. یکیش که خودخواهی بود، یکیش هم شد خودفریبی. در واقع با این برچسب‌ها ما داریم خودمون رو فریب میدیم. شما درست میگین اسمش حمایت از حیوانات شاید نباشه. گرفتن قدرت طبیعی حیوانات، دوستی انسان با حیوان در محیط خانه ما یه ذره عجیبه. اگه راست میگین شما برید تو محیط اونا دوستی کنید، میتونید؟ شما میتونید برین در دل جنگل شب بخوابید و بگید من با حیوانات دوستم؟ اگه حیوان خانگیم همراه هم باشه، هوامو داشته باشه، شاید جرأت کنم برم. مثلا میگه این دوستم، اینو اذیت نکنید نخورید داشته میشه. نه اینو نمیگه و ممکنه خودش هم خورده بشه چون شما بی دست و پاش کردین و شما رو هم بخورن. بنابراین به نظر من بهتره که این تصورات رو فکر کنین که همینقدر که برای شما توی جنگل زندگی کردن سخته، همونقدر برای اون حیوان در خانه شما زندگی کردن سخته، ولی ما بهش رنگی میزنیم و استفاده های فردی میکنیم. حالا یه سری استفاده های پلیس و اینا که مثلا از سگ‌ها برای تشخیص بو این چیزا میکنن یا نجات انسان ها، باز فعلا هم داره که چقدر به انسان ها کمک میرسونه. مثل همون جریان موشه آزمایشگاهی میشه که شما افسار میگیرین دست یه آقای پلیس تو فرودگاه یا توی مثلا جاهایی که چیزی داره رد و بدل میشه یا یه خطایی هست، اینا رو گرفته. حوادث طبیعی ممکنه سگای زنده یا بله تو حوادث طبیعی مثلا اینا رو بیارن بفرستن. حالا اینو میشه مثلا فکر کرد اوکی اینا رو نگه میدارن، بهشون غذا و اینا میدن، ولی ای کاش اینا رو هم از زندگی طبیعیشون دور نکنن. احتمال میدن که نکنن، وظیفه‌شون رو انجام بدن بعد برگردن. چرا؟ چون اگر که به طبیعتشون برنگردن دوباره تبدیل میشن به همون حیوان خانگی ملوس شما پسند و میان در اون نقش دیگه نه اونقدر گویایی تیزی دارن، نه اونقدر قدرتی دارن که برن یه بچه‌ای که تو چاه افتاده رو نجات بدن، نه شنواییشون رو به کار میگیرن و فقط با تون صدای شما آمیخته هستن و عادت کرده. و به نظر من بردهداری نوین به جای حمایت از حیوانات اصطلاح مناسب تریه. موافقم با شما و از مخاطبان عزیز بیگ بنگ بیوتی هم اجازه بدین دعوت بکنیم که نظرشون رو در این رابطه حتما برای ما بنویسن. اگر حیوان خانگی دارن یا با این مباحث موافق یا مخالف هستن با ما در میون بذارن. حتما من
هر موردی بود باز هم آماده صحبت و نشست هستم. امیدوارم که بتونیم سوالهای ذهنیمونو به نحوی که جواب بدیم که دوستدار انسان و دوستدار حیوان و دوستدار طبیعت و دوستدار جهان و خلقت باشیم. کاش بتونم حرفای شما رو برای حیوان خانگی من هم ترجمه کنم، یه جورایی بفهمه که شما چقدر هواشون رو داره. کاش بتونین جواب ایشون هم بشنوید. سوالی نداره بنده خدا. جای سوالی براش نذاشتین. موفق باشین. متشکرم از لطف و محبت و همراهیشون. ممنونم. تا دیدار بعدی. خدا نگهدار.